مجاهد اکبر اهل بیت اطهار علیهم السلام حضرت ابو لؤلؤ سلام الله علیه و پیروزی آن بزرگوار را یک بار دیگر خدمت شما بینندگان محترم تبریک و تهنیت عرض می دارم. امیدوارم که انشاءالله هر جا که هستید در این ایام قلوبتان پر از سرور به سرور حضرت زهرای اطهر سلام الله علیها و سرور امیر المؤمنین علیه السلام و اهل بیت اطهار آنها باشد. عرض شد که 9 ربیع عده‌ای از اهل قم مشرف شدن پیش احمد ابن اسحاق قمی که احمد ابن اسحاق قمی از اصحاب و یاران حضرت امام هادی علیه السلام بود و دیدن که جناب احمد ابن اسحاق قمی